و فرانسوی ها یعنی بالکل اروپایی ها در ایران آدمایی که هستن دوباره برگردم.
عکس‌ها رو نگاه کن. بندگی خودشون رو به شاه اعلام میکردن. در واقع قرائن موجود در این عمارت نشون میده اگر نه در دوره ناصرالدین شاه قاجار دوربین عکاسی وارد ایران شده، عکس‌ها مؤید این قضیه هست که مراسم سلام در این ایوان برگزار میشده که همه این عالم هستی و همه تشکیل حکومت‌ها و سلسله‌های پیشدادیان و کیانیانی که در ایران اومدن به شخص فتحعلی شاه قاجار میرسه. چرا که ما تا قبل از کاوش‌های باستانشناسی در ایران که آمریکایی‌ها و فرانسوی‌ها یعنی بالکل اروپایی‌ها در ایران انجام بدن، ما هیچ گونه اطلاعاتی از سلسله‌های هخامنشی، ساسانی و اشکانی نداشتیم. و اونها بودن که حضرت حافظ، سعدی، مولانا و سلسله‌های پیش از اسلام و اوایل اسلامی و اواسط اسلامی رو به ما شناسوندن. یعنی کاوش‌های باستانشناسی اونها باعث شد که ما از سلسله‌های هخامنشی و ساسانی اطلاع کسب کنیم. اگر نه دوره فتحعلی شاه تمام حکومت‌ها از دانش ما نسبت به تاریخمون به همون در واقع آل ورثه کتاب‌های قدیمی خودمون که پدر بزرگ‌هامون و مادر بزرگ‌هامون می‌خوندن نمی‌رسیم، بیشتر از اون تجاوز نمی‌کرد. برای همین میگه قبل از بعد از پیشدادیان و کیانیان سلسله قدرت سیاسی ایران به من ختم میشه. در واقع این نقاشی گواه باستان شناختانه‌ای داره نسبت به این عمارت که میخواد بگه این عمارت مختص به فتحعلی شاه قاجار بود. سال خوبی داشته باشه. ممنون. بفرمایید. هر جا. این سال قانون رو دوست دارم. اون سال ممنون. بفرمایید. این سال من چیزی رو بگید موضوع نمی‌کنم. اصل سرده میشه. از حوصله این بحث خارج بفرمایید. قربان شما. خوش آمدید. سال خوبی رو داشته باشید. بفرمایید. عزیزان قربان شما. لطف کنید برید جلو. اون آدمایی که هستن بدونه که کلی خدماتشون پشت رو وایسن. سلام علیکم. داشتم صحبت می‌کردم. به من حرف می‌زنه. کدومه؟ مستقیم بری دیگه. باشه نکن. دیدی که شما شده کنید.
برو بالا میاریم بیا پایین نه تو بگو خب آب بپاشم رو آب کجا هست؟ نمیدونم آب بپاشم عروسی کنو گوشتی میکنم